سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره آموزش سایت تریدینگ ویو. خب قسمت قبلی در مورد با اسکرینر صحبت کردیم و فیلترهایی که شما دارید و بریم در مورد با منوهای بعدی صحبت بکنیم. پایین ادیتور رو داریم برای کسایی که میخوان کد نویسی بکنن. یک نکته خیلی ریزی در مورد با کد نویسی و کدگذاری بهتون بگم در حد یک چیز جنرال. اگر دوست داشتید حتما درخواست بدید، با افتخار براتون یه ویدیو خیلی حرفه‌ای رکورد میکنم. ببینید شما میتونید از هوش مصنوعی استفاده بکنید، از حالا هوش‌های مصنوعی که الان هستن دیگه، حالا چه نسخه رایگانشون چه نسخه پولیشون. یه ایده‌ای که دارید، چه میدونم، هر ایده‌ای میتونه باشه. خب یه ایده‌ای که دارید رو بهش بگید و ازش بخواید که کد پایین ادیتورش رو بهتون بده. خیلی راحت میتونید بیاید توی این قسمت این رو پاک کنید، اون کدی که هوش مصنوعی داره رو پیست بکنید و اینجا اد تو چارت یا سیوش رو انجام بدید. این کار خیلی راحت هستش و خیلی میتونه کمک کنندتون باشه. من حالا یه تیکه آوردم بهتون در حد 1 دقیقه بهتون نشون بدم که اینجا هوش‌های مصنوعی مختلف داریم. من خیلی وقتا کمک میگیرم از اینکه برای من بیاد دیسکریپشن بنویسه، برای من بیاد حالا یه موضوعی طرح موضوعی بکنه. خیلی جاها از هوش مصنوعی کمک میگیرم، ولی خب در نهایت کار رو خودم انجام میدم و نظر خودم هست. ولی اینجا میتونید خیلی راحت بگید که من یک اندیکاتور میخوام، یک استراتژی میخوام، یک اسیلاتور میخوام، یک نمیدونم، هر چیزی که تو ذهنتون هست اینجا بهش بگید و کد پایین ادیتورش رو بهتون بده. از اونجا کپی میکنید، اینجا پیست میکنید، سیو میکنید و تمام. که توی این ویدیو فکر میکنم برای اینکه داریم آموزش عمومی میدیم ویدیو سنگینی میتونه بشه، ولی این کار رو میتونید بکنید و استراتژی تسترش رو هم میتونید، اگر که اینور یک کدی زدید بیاید اینجا تستش بکنید، ببینید که درصد برد معاملات به چه صورت هست و در گذشته چجوری اعمال کار کرده. ولی باز اگر که بخوام یک تیتروار بهتون بگم، بک تست با فوروارد تست که توی ریل و توی لایو بازار اتفاق میفته خیلی فرق میکنه و اونم به دلیل توانایی اجرایی معامله‌گر برمیگرده. اگر یک استراتژی بیاد توی بازار، ارزم به حضورتون که ماهیانه 20% سوددهی داشته باشه به طور مثال، مطمئن باشید که تریدری که تازه کار هست توانایی اجرای اون رو نداره و نمیتونه ازش سود بگیره. اینو خیالتون راحت باشه. و ببخشید یه تریدینگ پلان هم ما اینجا داریم که در موردش صحبت می‌کنیم. منوهایی که دارم ازش رد میشم رو میگم تو ویدیوهای دیگه میتونم خیلی تخصصی تر و خیلی مفصل در موردش صحبت کنم. نمیخوام زیاد حجم فایل و حجم ویدیوها بره بالا. اینجا ما یه دونه تریدینگ پلن داریم که شما میتونید با اتصال به یکی از بروکرهایی که دارید میبینید، ارزم به حضورتون که بیاید کار خودتون رو پیش ببرید. به چه صورت هستش؟ حالا من اگر که بخوام مثلا توی FXCM کار بکنم، میگه که اکانت لایو باشه یا دمو باشه. خب شما میتونید اکانت دمو اینجا بسازید و یه دونه اکانت باز بکنید. البته کانتینیو رو من بزنم، خب اینجا یوزر پس میخواد دیگه. میتونید چی کار بکنید؟ میتونید بیاید اینجا مستقیم روی اکانت خودتون توی بروکری که هستش ترید انجام بدید. این منو سمت راست هم هستش که الان در موردش صحبت میکنم و اینجا میتونید حالا تمام بروکرها رو ببینید. دقت داشته باشید که ما خیلی از صرافی ها و بروکرها رو اینجا داریم برای ترید کردن که پیپر تریدینگ هستش که الان در موردش صحبت میکنم. اوکیکس رو داریم، صرافی اوکیکس رو داریم، اوندا رو داریم. اوندا هم بهش میگم بروکر اوندا هستش، یکی از بهترین بروکرهای دنیا هست. فارکس.com هست و FXCM، بینگ ایکس که خب
یکی از صرافی ضعیف هستش. بای بیت صرافی خوبی هست. اگر شما اکانت داشته باشید توی یکی از این صرافی که اینجا لیست شده، میتونید خیلی راحت با یوزر پستون متصل بشید و تمام معاملاتی که توی سایت تردینگ ویو میکنید روی صرافی خودتون یا بروکر خودتون اعمال بشه. چه مزیتی داره؟ مزیت اینکه خب آی پی تون میتونه ثابت باشه و دیگه دیپازیت میتونید انجام ندید، یعنی اینجا گزینه دیپازیت نداره. پس شما میتونید مثلا با خیال راحت تر کارتون رو پیش ببرید که خدای نکرده مثلا براتون اشکالی پیش نیاد. و هزاران حسنی که داره. اگر پیپر تریدینگش رو بریم کانکت بکنیم، یک قابلیتی که داره اینه که شما میتونید ترید بکنید، پوزیشن بگیرید، اوردر بذارید، هیستوری رو اینجا دارید و اکانت هیستوری، تریدینگ ژورنال رو دارید و کامل میاد براتون همه چی رو انجام میده و میتونید شما کاملا اینجا معامله بکنید توی یک حساب تقریبا دمو که من مثلا میتونم اینجا یک پوزیشن مثلا باز بکنم، خب و بیام مثلا براش استاپ لاس تعریف بکنم، این پشت بزنم و مثلا بیام تارگتش رو بذارم روی مثلا چه میدونم هر جایی که دوست دارم. این باز همونجور که خدمتتون گفتم توی لایو بازار، یادتون باشه قبلا تو حالت ریبار این کار رو میکردیم، ولی اینجوری میتونیم تو حالت لایو بازار پوزیشن بگیریم، اوردراتون مشخصه، یه استیتمنت بهتون میده و خب قابلیت خیلی خفن و جالبی هستش. اگر من بخوام تارگت بذارم برای این معامله و شاید تا آخر ویدیو بتونیم تارگت خوردنش رو ببینیم، به خاطر اینکه یه 40 دقیقه دیگه، البته میره واسه ویدیو بعدی، 40 دقیقه دیگه خبر هستش که یا حد ضرر میکنیم یا تارگتمون فعال میشه که تارگت رو بذار دستی وارد بکنیم. تارگت رو میذاریم روی پرایس یک معذرت میخوام 25 مثلا مودیفایش رو میزنیم و تارگت رو گذاشت. خب و اینجا به من گفته که اگر تارگتت فعال بشه $5 سود میکنی، اگر استاپ لاست بخوره $1 ضرر میکنی. اینم به خاطر حجمیه که انتخاب کردم، حجم کمی انتخاب کردم. من میتونم حجمم رو اینجا بر اساس مدیریت سرمایه و المان هایی که دارم انتخاب بکنم و اون معامله ای رو که دوست دارم انجام بدم. باز هم میتونم حالا برای اینکه حجم رو بهتون نشون بدم اینجا، خب حجم رو داره بر اساس، خب اینجا میتونید ریسک، بر اساس ریسک چقدر جالب انتخاب بکنید که بیاد بگید که 1% من میخوام ریسک بکنم روی حد ضرر مثلا انقدر، بیاد براتون یه پوزیشن باز بکنه. حد ضررم اگر بذاریم رو همون 700 خودمون، بذارید ببینم به چه صورت میشه. اومد خب سایز بیشتری رو باز کرد دیگه، احتمالاً تارگت این یکی هم ببینید این چقدر تارگتش فرق کرد، 1% ریسک این شد 3000 خورده دلار و خب عدد بیشتری باز کرده. اینجوری شما میتونید اوردر بذارید از پایین، میتونید پوزیشنات رو ببینید که ببینید الان من اینجا یه دونه پوزیشن دارم 4 تا اوردر. چرا 4 تا اوردر دارم؟ به خاطر اینکه هر یک پوزیشن من یه حد ضرر و یه دونه تارگت داره که خب اومده برای من هر کدوم رو به صورت جداگونه باز کرده. چرا یه دونه پوزیشن دارم؟ یه دونه لیمیت گذاشت برای من، یعنی سلم رو یه دونه یکیشو لیمیت کرد که این دوتاست فکر میکنم. بذارید یه چکی بکنم، حالا اونقدر هم مهم نیست که به چه صورت هست. بله دیگه اینجا سل لیمیت کاش نمیبینید، این بالایی مارکت نیست و این سل لیمیته که خب الان باز میشه برای من. بعد این گزینه پوزیشنش میشه 2 تا پوزیشن. سایدش چیه؟ پوزیشنم شورت، کوانتی و حجمش چقدر به این صورت هست. اوریج فیل پرایسش یعنی قیمت پر شدن
اوردرتون کجاست، اینجا نوشته شده. شما شاید اوردرتون یه عددی باشه ولی موقعی که باز میشه یه عدد دیگه ای باشه. تارگتی که تک پروفیتی که وجود داره خب اینجا نذاشته، به خاطر اینکه تک پروفیت هنوز معرفی نکردم. احتمالاً استاپ لاس هم معرفی شده هستش، لاست پرایس قیمت لاست پرایس هستش و اینجا احتمالاً P&L هستش که میزان سود و ضرر رو داره نشون میده و المان های دیگه که اینجا میتونید مودیفایش هم بکنید. این دکمه مداد رو که من بزنم میتونید مودیفایش هم بکنید و بهتون نشون بده. ایکویتی رو داره بهتون نشون میده. من یک اکانت بالانسی دارم که سرمایه‌ام $100,000 هستش که باز هم قابلیت تغییر داره. احتمالاً که شما بیاید اینها رو درست بکنید. اینجا کامیشن تایپ رو داره بهتون نشون میده که میتونید بگید که کامیشن رو برای من بیا انقدر بزن، فیکس انتخاب کن یا پرسنت. خب گزینه‌های خیلی خوبیه که خب توی نسخه های گذشته نبود این گزینه ها. برای کسایی که خب حساب دمو میخوان کار بکنن و خودشون بیازمونن خب خیلی خوبه و میتونه مفید باشه. 1 ماه 2 ماه 3 ماه شما روی این اکانت کار بکنید و اگر تونستید حساب خودتون رو توی 3 ماه رشد بدید میتونید به فکر این باشید که یه سرمایه خیلی کوچیکی رو وارد بازار بکنید، اونم با مدیریت سرمایه. به هیچ عنوان دنبال حساب ریل نباشید، اول خودتون رو بسنجید بعد کار بکنید. در مورد پیپر تریدینگ کاملا صحبت کردم که چجوری میتونید هیستوری بگیرید، استیتمنتتون اینجا مشخص میشه و کامل همه چی توضیح داده میشه. اینجا کامیشن اسپرد همه رو لحاظ میکنه اینجا براتون و فقط حساب دموی وگرنه همه مطالب هستش. خب $12 هم فکر میکنم رفت توی سود. بله البته ایکویتیه. ببینید من معامله رو ببندم میره روی بالانس، اون لیمیت ما فعال نشد به خاطر اسپرد. و منوی سمت پایین فکر میکنم تموم شد، چیز دیگه نداره این قسمت پایین. اینو میذاریم پایین، حواستون هم پرت نشه به این، اصلا هم مهم نیستش که تو سود بره تو ضرر بره. بریم سمت چپ و منوی سمت چپ رو در موردش صحبت بکنیم. ما یک سطل زباله‌ای داریم که اگر شما تحلیلی داشته باشید میتونید اینجا خیلی راحت این رو بزنید و میتونید 5 تا نقاشی و اون خط خطوطی که کشیدید رو پاک بکنید، یا یه دونه اندیکاتوری که وجود داره. خب اینجا اندیکاتوری که وجود داره اندیکاتور والیومه، یا همه رو با هم پاک کنید، یعنی هم اندیکاتور رو پاک کنید هم اون 5 تا نقاشی که کشیدید که من اگه اینو بزنم ببینید این خطه که اینجا بود پاک شد و این خطه که اینجا کشیده بودم که اگر من بک بزنم همشون برمیگردن. خب وقتی که چارتتون شلوغ میشه و میخواید پاک بکنید همه چیز رو، از این منو میتونید استفاده بکنید و خیلی راحت کار خودتون رو انجام بدید و چارتتون رو پاک بکنید و آری از هر خط و خطوطی بکنید. منوی بالایی و گزینه بالایی هیدن آپشن هستش که شما میتونید بیاید من حالا میگم نقاشی، هر خط افقی، عمودی، مستطیل، دایره و هر چیزی که میکشید حالا ما بهش میگیم نقاشی، میتونید اینا رو هیدن بکنید، یعنی پاک نشه، فقط یه لحظه دیده نشه و به محض اینکه این رو بزنید برمیگرده. فرقش با این که شما پاکش بکنید اینه که اگر که شما پاک کنید خب پاک میشه، ولی این میتونید یه جایی مثلا چارتتون خیلی شلوغه، بذارید مثلا اکانت خودم رو بیارم بهتون بگم منظورم چیه. این خوبه. ببینید من میخوام یه لحظه، خب خیلی این چارت شلوغیه، یه لحظه میخوام یه چیزی رو توضیح بدم اینا حذف بشه، میام یه لحظه اینو میزنم چارت پاک میشه و بعد کار خودم رو انجام میدم و این خب خیلی میتونه کاربردی و کاربرد داشته باشه برای ما. بریم سراغ اکانت خودمون. در مورد با این هم صحبت کردیم. یه دونه قفل داره که خب اگر شما دستتون بخوره به یه خطی، حواستون نباشه دارید کار میکنید، یه دفعه دستتون اینجوری خط اینجوری میشه و دوست نداره این اتفاق بیفته، میتونید این قفل رو بزنید و دیگه این آهن ربا بود، قفل نکردم، میگم خدایا، قفل رو بزنید، نگاه کنید دیگه هیچ اتفاقی برای خط روندتون نمیفته. من روی یکی از اکانت هایی که دارم میام
یه سری خطوط ورتیکال میندازم که برای من این اتفاق میفته. خب بذارید برم روی اون اکانتی که میخوام در موردش صحبت بکنم. خب اون چیزی که مد نظرم بود رو آوردم. ببینید این پایین رو میبینید یه سری اسامی نوشته شده که حالا یه سری کدهایی هستش که بر اساس ستاب معاملاتی من نوشته که خب برای من مهمه. خب این چیه؟ این یه خط ورتیکاله، این آشش میبینید که بیرنگ شما نمیبینیدش. من اینو اگر بیام رنگش رو پر رنگ کنم شما میبینید. متوجه شدید؟ موقعی که من دارم چارت این ور اون ور میکنم دوست ندارم حواسم نباشه و این رو بکشم این ور اون ور. میام چی کار میکنم؟ میام اجازه بدید یه بک انجام بدم این رنگش بره. نرفت. خب دبل کلیک میکنیم، میام توی تمپلیت همون که بهم 15 دقیقه و تمام. چرا من بیرنگش کردم؟ برای اینکه نویز مینداخت روی چارتم. من میام این آهن رو روشن میکنم و دیگه این مشکل برای من هر چقدر دوست داشته باشم میتونم چارتم این ور کنم، هیچ مشکل پیش نمیاد. این هم برای این قضیه میتونه کاربرد داشته باشه که شما این قفل رو روشن بکنید، این اتفاق میفته که دیگه این تکون نمیخوره. اگر بخواید تکون بخوره باید بیاید این آهنربا رو قفل رو، این آهنربا نیست این قفله، بذارید. اوردر لیمیت ما هم فعال شد و این پایین باید بیاره. یه نکته که وجود داره، 2 تا پوزیشن رو یکیش کرد و اینم یعنی داره میانگین کم میکنه از پرایستون. این خوب نیست برای کسایی که فارکس کار میکنن. خب گزینه زوم داره که دیگه میدونید دیگه، زوم این و زوم اوت داره. اینجا هم هستش که شما میتونید از این منو هم زوم اوت بکنید هم زوم این بکنید. این دکمه این ور اون ور و رفرش رو دارید و این هم خدمتتون گفتیم. فکر میکنم توی این قسمت بتونیم در مورد با خطکش صحبت بکنیم، یکی از پرکاربردترین ارزم به حضورتون که ابزارهایی که توی بازار توی تردینگ ویو هستش. دقت بکنید که شورت کاتش رو این بغل نوشته. میبینید من موسمو نگه میدارم، شورت کاتش میگه شیفت رو نگه دارید، یه دونه کلیک هم بکنید روی چارت خطکش میاد و نگاه بکنید من این کار انجام دادم، شورت کاتشه. متوجه شدید؟ من شیفت رو نگه میدارم و این کار انجام میدم. شورت کاتش خب میتونه هم تو سرعت شما تأثیر بذاره، همین که توی حرفه‌ای بودن شما تأثیر داره. خب من برم روی بیت کوین، چون میدونم که توضیحات این قسمت توی بیت کوین خیلی برای شما جذاب تره تا اینکه روی پوند، به خاطر اینکه اینجا درصد داریم. ببینید من اگر بخوام ببینم که از این قسمت تا این قسمت بازار بیت کوین چقدر حرکت کرده، کافیه خطکش هم بردارم یا شیفت رو بزنم معذرت میخوام تا اینجا بگیرم. دقت بکنید که من مدادم رو بیارم، باز با مدادم توضیح بدم. خب مدادم نیستش، خب مجبورم از این یکی استفاده بکنم. ببینید نکته‌ای که وجود داره اینه که این بالا داخل پرانتز درصد تغییرات قیمت رو گفته. یعنی ما اینجا 2% بازار سعودی رو داشتیم و بازار 2% رشد کرده و سمت چپ مقدار و دلار تغییرات رو گفته. چجوری حساب کرده؟ اومده این، بذارید ماشین حسابم رو بیارم اگر اشتباه نکنم، اومده این قیمت بالا رو که 60,009 هست منها کرده از این 58,819. حالا خورده هم داره که من خوردهش نزدم. اومده گفته که خب من یه اشتباهی کردم، اینجا یه صفر باید میذاشتم، یه بار دیگه باید بزنم 6,612. حالا درست شد، منهای 58,819. ببینید یه چیزی حدود 1.190 گفته، یعنی 1190 که حالا خوردهش رو من نزدم دیگه. خب اینجا هم نوشته 1189.
اومده همین کار رو انجام داده که شما خب میتونید از این اعداد استفاده بکنید و بعدا میگم که توی مدیریت سرمایه و پوزیشن سایز به چه درد میخوره. ولی عدد وسط داره بهتون ارزم به حضورتون که درصد رو نشون میده و عدد سمت چپ تفاضل بین بالا تا پایین. عدد سمت راست هم دو رقم اعشار اومده جلو که خب زیاد چیز خاصی نیست و به من گفته از اینجا تا اینجا 38 تا کندله. شما اگر خواستید یه تعداد کندل رو بشمارید، نه یک دونه دونه بشمارید، کافیه خطکش رو بزنید. من میخوام ببینم از اینجا تا اینجا چند تا کندله. اینجا به من گفته که 112 تا کندله که تایم فریم من 5 دقیقه است. 112 تا کندل 5 دقیقه من اینجا دارم. خیلی راحت این رو به من نشون میده. زمانش هم داره به من نشون میده، میگه از اینجایی که تو خطکش رو گذاشتی تا اینجا 9 ساعت و 20 دقیقه طول کشیده و خب همه اینا رو شما میتونید با خطکش اندازه بگیرید و داشته باشید و در نهایت حجم رو هم بهتون گفته که گفته ما 14,000 تا حجم از اینجا تا اینجا خوردیم که احتمالا میاد از این هیستوگرام هایی که الان خاموش هستش این رو بهتون نشون میده. پس کاربرد خطکش رو بهتون گفتم. توی بازار فارکس یه مقدار متفاوته دیگه، چیزی به نام درصد نداریم. توی بازار فارکس ما اگر بخوایم مثلا از اینجا تا اینجا رو در نظر بگیریم که چقدر هست، فواصل و میزان رو دیگه با درصد نمیخونیم. عدد سمت راستش رو کار داریم که بهش میگیم پیپ. 26 پیپ حرکت کرد، نمیگیم 0.2%. و باز هم در مورد با این که میزان تغییرات رو توی بازار فارکس ما چجوری اندازه گیری میکنیم و چجوری هستش، ویدیو کاملش ضبط شده و در اختیارتون هست، میتونید برید ببینید یا احتمالا تا الان دیده باشیدش که توی بازار فارکس از عدد سمت راست رو کار میکنیم. دوباره همه الماناش همونه و کار خاص دیگه ای در مورد با خطکش نداریم. در مورد با آیکون و ایموجی که وجود داره باز من استفاده میکنم از این گزینه ها. خب یه سری کدگذاری ها شما میتونید بکنید برای تحلیل هاتون، برای شیرتون یا برای خودتون. اگر من مثلا معاملاتی داشتم که سودده بود، یعنی تارگت شده بود در گذشته، مثلا میتونم از آیکون، بذارید ببینم چه آیکونی برای مثلا این گزینه وجود داره. خب بذارید مثلا این خوبه فکر میکنم. من اگر اینجا که دیروز که معامله میکردیم به تارگتم رسیدم، یه دونه اینا میذارم. من پیش خودم میدونم که این علامت یعنی این که من در این روز یک معامله سودده داشتم. اگر معامله من فعال نشه میتونم مثلا بیام از دوباره همون رنگ خنثاش استفاده کنم. مثلا اگر مشکی فکر میکنم خوبه برای فعال نشده یا آبی. اگر فعال نشده میذارم آبی. اگر مثلا استاپ لاس بخوره میتونم قرمزش بکنم. اینجوری من متوجه میشم که در گذشته معاملاتی که اتفاق افتاده به چه صورت بوده و این کدگذاری ها رو برای خودم دارم. همین کار من توی اکانت خودم انجام میدم، یعنی بیارم براتون. خب یه سریا این احتمالا داشته باشم که حالا من اینجوری نمیذارم، ولی ببین اینها نگاه کنید، این آیکونای سبز رو به بالا یه 4 داره، یه 4 داره، یه 1 داره. این برای من یه مفهومی داره که خب خودم میدونم چیه و از این آیکونا میتونید استفاده بکنید. هیچ موقع پاک نمیشه. خوبیش اینه که میتونید همیشه این رو داشته باشید. اگر به طور مثال رفتید مثلا بیت کوین خریدید، باز برم روی بیت کوین یا اتریوم صحبت بکنم، و اگر بیاید از این آیکونا استفاده بکنید، ببینید مثلا کمکش اینجاست که شما میدونید که اینجا مثلا عدد که اینجا بوده، قیمت که اینجا بوده، شما یه خرید انجام دادید. خب میتونید حتی عددش هم بغلش بنویسید. بعد اومدید بالاتر یه خریدم اینجا انجام بدید و اگر اینجا شروع کنید به فروختن، میدونید که توی این قیمت و توی این قیمت خریدید و توی اینجا مثلا فروختید. اینا کدگذاری هایی که خب خوبه در مورد با وروداتون، خروجاتون، اینکه معاملتون سودده بوده، ضررده بوده و الی آخر. میتونید از این آیکون ها استفاده بکنید و خب آیکون های زیادی هم داره که میتونید از هر کدوم به عنوان یک
موضوعی استفاده بکنید. تیک و زبر هم داره که خب میتونه باز مفید و کاربردی باشه. این هم در مورد با آیکون. در مورد با تکست ها هم هر متنی که بخواید روی اکانتتون بنویسید خیلی راحت میتونید اینجا تکستش رو بنویسید. دیگه هر چی بخواید میتونید بنویسید دیگه و دیگه چیز خاصی نداره این. خب من اسم خودم رو نوشتم و میتونید سیو هم بکنید و تمپلیت ایجاد بکنید که در مورد با تمپلیت هم صحبت میکنیم. تمپلیت ها باعث میشه که مثلا سرعت کار شما بره بالا و اگر بعدا خواستید کاری رو انجام بدید با استفاده از تمپلیت خیلی سریع این اتفاق بیفته. خب بک‌گراند میتونید براش تعریف بکنید و بوردر میتونید استفاده بکنید و فونت. اینا دیگه فکر کنم دیگه بهتر از من بدونید و توضیح دادنش نیاز نباشه. اینم پاک کنیم. رسیدیم به منوی رکتنگل و مربع که اینم بگم و بعد ویدیو رو به اتمام برسونم. ببینید اگر بخواید شما یک محدوده ای رو مشخص بکنید از مربع استفاده میکنید. البته ما اینجا خیلی منوهای دیگه هم داریم که بهتر از بالا شروع بکنم به گفتن. یه برس داریم که خب برس خط میده، نقاشی میکنه. هر چیزی که بخواید نقاشی بکنید از این برس استفاده میکنید و اگر اینجا ستاره رو روشن بکنید این پایین براتون میاد. نه این بالا اومد. ببینید این بالا من جزء فیوریتام اومد دیگه اون ابزارهایی که پرکاربرده رو این کار انجام میده. ببین برس من همیشه دم دسته. خب که میخوام یه توضیحی بدم در مورد با مثلا میخوام بگم که الان روی اتریوم این محدوده مهمیه. خب دارم جوری توضیح میدم که شما هم میبینید به خاطر این بیس معاملاتی و این ناحیه پیوتی. خب ببینید با این مداده و بروسه میتونم توضیح بدم که خب تنظیمات داره دیگه. میتونید بروستون رو چه میدونم بیایید اینجا و رنگش رو تغییر بدید و مشکیش بکنید و نه و هر جوری که بخواید درستش بکنید و مشکی نشد دیگه. اینا رو بلدید دیگه، پهن کردنش و نازک کردنش و الی آخر. چیز خاصی نداره. از اینجا میتونید قفلش بکنید که خب این تکون نخوره دیگه. هر چقدر من دست بزنم روی این دیگه تکون نمیخوره به خاطر اینکه قفلش کردم. برس رو گفتیم. اینجا هم یه هایلایت داره که خب یه مقدار فرق میکنه با برس. این میتونه خب اگر بیاد روی کندلاتون هم نشون بده که خب یه ذره قشنگتر میتونه باشه. باز رنگش رو میتونید انتخاب بکنید و الی آخر عین هم برسیه که هستش. اینجا یه فلشی داره که اگر بخواید به یه چیزی اشاره بکنید به نظرم میتونه کاربردی باشه. اگر مثلا من به همین بیس معاملاتی بخوام اشاره بکنم دقیقا میگم این بیس معاملاتی که مربوط مثلا به این ناحیه هستش. خب اینا میتونه توی تحلیلاتون رو قشنگ بکنه و فلش رو داریم که خب یه خط روند زیاد استفاده نمی کنیم. این فلش رو به بالا مارکت آپ رو نشون میده، یعنی اگر دوست داشته باشید نشون بدید که روند صعودی هست میتونید از این فلش استفاده بکنید و مارکت داون رو داریم. اگر زیاد ازش استفاده میکنید میتونید این فیوریت هاش رو روشن بکنید. من کاری که کردم وقتی که مثلا توی همین اکانت اینوری هم بود از اینا استفاده کردم. منتها تو تمپلیتش اومدم تعریف کردم که یک زیرش نشون داده بشه. خب خودم میدونم که یعنی چی و اینو شما هم میتونید انجام بدید و براتون کاربرد اگر داشته باشه استفاده بکنید. توی سبکای معاملاتی مدرس و اونجا اگر نیاز باشه بهتون میگه. اگه خودتون هم خلاقیت داشته باشید میتونید این کدها رو برای خودتون تعریف بکنید. اجازه بدید که این ویدیو رو اینجا تمومش بکنیم و در ویدیو بعدی توضیحات بیشتری رو در خدمتتون باشیم. پرسود و پربرکت باشید.